خوشحالم که مردم عزیز و کریم عراق داخل ایران با ما همیار شدن، همدل شدن در این جنگ تحمیلی که بر ما تحمیل شد و امام ما رو شهید کردن که امام امت بود نه امام ایران. خوشحالیم که مردم عراق پیش ما هستن و به ما دلگرمی میدن و این باعث شد که اتحاد بین ایران و عراق مستحکمتر بشه. در پرتو رهبر شهیدمون پرورش پیدا کردن و یک دست شدیم. الان این اتحاد شکل دادیم. خدا رو شاکرم و در زمینه این که رهبر شهیدم به شهادت رسید، این خون این شهید بود که باعث شد تو رگ‌های تمام ما به جوشش در بیاد و ما رو یکی کنه برای نابودی آمریکا و اسرائیل و انشاءالله به جایی پیش بریم که آقا امام زمان که صاحب عصرمون هستش و صاحب کل دنیاست ظهور پیدا کنه و ما باعث این ظهور باشیم و بتونیم هر چه زودتر این ظهور رو تسریع بدیم.